عورت یعنی شرمگاه انسان، شرمگاه اینا رو برهنه بکند، یعنی ما تحت اینها رو لخت بکند برای مردم که ببینید اینا چقدر کثیفه. یعنی تمام حرف اون چی میگن تار و پودشان رو، اون چیزایی که اینا پنهان میکنن، اون قبایحشان تمامشان مکشوف بگردند. چرا رحم بکنیم؟ چرا وقتی که طرف بر طفل 6 ماهه امام حسین علیه السلام رحم نکرد، به بیبی دو عالم حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها رحم نکردن و تا امروز رحم نمیکنن، از اون قاتل تعریف میکنن، میگه رضی الله عنه. چرا شما شیعید؟ آخونده لا مذهب کفار، شما شیعید؟ حوزه علمی قم، شما مسلمانید؟ از سفره امام زمان علیه السلام میخورید بعد سینه را سپر کردید برای قاتلین حضرت زهرا سلام الله علیها؟ بعد این علوم صحیحه اهل بیت علیهم السلام را نه تدریس میکنید نه بیان میکنید، همون سنتی هایتان میگه. بله همونا هستید که بله میکوبید هر کسی که این مطالب را مطرح